من به این نگاه میکنم. این نگاه میکنه چیه؟ یه چیز هم نه میگم بذار از میکنم چون سیر برادر میکنم گاهش چیه؟ که گاه دارم دیگه میکنم بدونیم این به من نگاه میکنم. من چرا باید بکنم؟ که به من نگاه نکنم. آنچه میخوام بکنم انجام نکنم. بذار چیکار میکنم بی جلو؟ ببین اول این میدم بالا اینا دیگه من نگاه نکنم. تنکیش همینه. به فرمه‌های بیشتر از مبارزه اول یه نگاه دیگه میزنن به پاش. به پا میزنن این پا از پا میزنن. ولی زدن به پا